نه همینجا بشه. ما از اول باید برگردیم خاک باغچه رو عوض کنیم. الان قرآن رو کیف عروس و بالا سر مسافر و بکه یا الله و استخاره و کاشکاریاش هم که دم پشبون کاشکاری میکنن با خط کوفی که ما نمیفهمیم. خنده تشکر بود. دعوت شدیم 10 سال پیش بره دانشگاه. گفتن خب اینجا چون 60,000 تا دانشجو داره، مهمترین دانشگاه کشور، بعضی از اساتیدش استاد تمام پروفسورن، پس علمی بگو. مثلا میخوای و بالوالدین احسانا رو بگی؟ نه که بچه نیستن که. من ناراحت شدم و گفتم به من گفتن علمی حرف بزن. من میخوام رو آبکی حرف بزنم. رو تخته نوشتم و بالوالدین احسانا. این بایش بای الساق. 2 تا نامه که سنجاق میکنن به نام پشتی میگن الساق، الحاق، پیوست. یعنی احسان پیوسته به خودت باشه، یعنی خودت مادر ببر دکتر، نگو پول تاکسی تلفنی. و بالوالدین لقمه به یدیک، با دست خود لقمه لقمه دهن مادرت بذار، نگو برنج بپز بخور. این بالوالدین گفته، بالابوین نگفته، چون اب به رهبرم اب میگن، به عمو میگن، به پدرزن میگن، به معلم میگن. نگفته بالوالدین انفاقا، پدر مادر خیلی وقتا پول نمیخوان، محبت میخوان. 20 نکته تقریبا رو تخت سیاه تو دانشگاه نوشتم. گفتم آقایون بلد؟ گفتن والا به حضرت عباس بلد نبودیم.